we continue in the series on the Sermon on the Mount. سلام. تو این ویدیو همون موعظه بالای کوه رو با هم ادامه میدیم. We're in Matthew chapter 6. و در متی باب 6 صفحه 1260 هستیم. And we're going to read 6 verses from verse 19 to 24. تو این ویدیو قراره فقط 6 آیه رو با هم بخونیم، یعنی آیات 19 تا 24. And in this video, Jesus teaches on the importance of not letting money and things like that take our attention away from God. توی این ویدیو داره عیسی درباره اهمیت این موضوع صحبت میکنه که اجازه ندیم پول و ثروت حواس ما رو از خدا و عیسی پرت کنه. And it's very important. که این موضوع خیلی مهمه. And he uses 3 different examples to teach the same lesson. عیسی میاد توی این چند تا آیه از 3 تا مثال مختلف استفاده میکنه تا یک نکته رو توضیح بده. And the first example is in verses 19 to 21. مثال اولی که عیسی میزنه توی آیات 19 تا 21 هستش. So let's first of all read verses 19 to 20. اول از همه آیات 19 و 20 رو با هم میخونیم. بر زمین گنج میندوزید، چه جایی که بید و زنگ زیان میرساند و دزدان نقب میزنند و سرقت میکنند، بلکه گنج خود را در آسمان بیندوزید، آنجا که بید و زنگ زیان نمیرساند و دزدان نقب نمیزنند و سرقت نمیکنند. Okay, so it's very simple. He says, on earth, the things you have, possessions, they can corrupt. خب پس خیلی ساده است. داره میگه که چیزهایی رو که روی زمین میتونید داشته باشید اونها همشون از بین میره و به فسادی میکشه. Money can be stolen. پول میتونه دزدیده بشه. Possessions can be eaten by rust or moths. و موقعیت هاتون و جایگاه هاتون میتونه توسط بید و زنگ از بین بره و زیان بهش ببینه. He says, instead, store up treasure in heaven. بعد در ادامه میگه که به جای اینکه بخواین گنج تو زمین بیاندوزید، در آسمان گنج بیاندوزید. He doesn't mean literally put things in heaven because we can't. خب حرفش به این معنی نیستش که واقعا یه سری ثروت تو عرش پیش خدا جمع کنیم. He's talking symbolically. داره به صورت نمادین این حرف رو میزنه. He's talking about things like knowledge of God, good attitude, good character. داره درباره یه سری چیزها مثل علم و دانش مربوط به خدا یا شخصیت درست یا ایمان درست، داره در مورد اینجور چیزها صحبت میکنه. He's saying having the knowledge of God and Jesus is more important and better than money. و میگه که اینکه بخوایم عیسی رو بشناسیم و اونها رو درک کنیم، این مسائل رو خیلی خیلی بهتر از داشتن پول و ثروته. Developing a godly, kind character is better than possessions like cars and things like that. داشتن شخصیت‌های خداگونه خیلی خیلی بهتر از چیزهایی که توی این زندگی میتونی داشته باشیم مثل کار و خونه و چیزهای دیگه. Now many people will often say, well yeah, but we can have both. آدمای زیادی با خودشون میگن که میتونیم هر دوتاشو داشته باشیم. We can have money, we can have possessions, and also we can have the things of God. هم میتونیم پول و ثروت و اینها رو داشته باشیم و هم میتونیم خدا رو با خودمون داشته باشیم. But Jesus doesn't think that's all that's possible to do that. ولی عیسی فکر نمیکنه که انجام چنین چیزی امکان پذیر باشه. And one of the things he keeps saying is you've got to choose where your real focus is. و همش داره میگه که باید انتخاب کنید که میخواین واقعا به چی تمرکز کنید، حواستون رو به چی جمع کنید. So look at verse 21. آیه 21 رو حالا میخونیم. زیرا هر جا گنج توست دل تو نیز آنجا خواهد بود. He says where your treasure is, that's where your heart will really be. پس داره میگه که گنجت هر جا که باشه قلبت هم واقعا با همونجا هستش. If you're building up possessions, money and things like that, then your heart's really going to be there, not really thinking about God. اگه واقعا تو زندگیتون ثروت و مال و منال و اینها جمع کنید، قلبتون هم با همون خواهد بود، نه با خدا و عیسی. And this verse isn't just talking about rich people. و این آیات فقط هم درباره ثروتمندا حرف نمیزنه. It could be talking about someone who doesn't have much at all. میتونه حتی درباره کسانی باشه که ثروت خاصی هم نداشته باشن تو زندگی. They can still have an attitude to want to get more money, more things. آدمایی که هیچی هم نداشته باشن و آدمهای ثروتمندی نباشن هم میتونن چنین رفتاری نشون بدن، میتونن همش به فکر این باشن که بیشتر کار کنن تا پول بیشتری به دست بیارن. And that attitude will cause them to stop focusing
on God. و این رفتاره که جلوی اونها رو میگیره تا حواسشون از خدا پرت کنه. So that's the first example he uses. خب پس این اولین مثالی هستش که عیسی اینجا استفاده میکنه. The second example is about the eye and light. مثال دومی که عیسی میزنه درباره چشم و نور هستش. So verse 22. آیه 22 رو میخونیم. چشم چراغ بدن است. اگر چشمت سالم باشد تمام وجودت روشن خواهد بود. So he says, look, the eye's like the lamp of the body. The light comes in. پس میگه که دقیقاً چشم مثل چراغ بدن میمونه و نور از همونجا به بدنت وارد میشه. If you have good eyes, you'll be able to see. All the light will come in. اگر چشمان خوبی داشته باشی میتونی ببینی و مثل این میمونه که روشنایی به وجودت وارد میشه. But verse 23. حالا آیه 23. اما اگر چشمت فاسد باشد تمام وجودت را ظلمت فرا خواهد گرفت. پس اگر نوری که در توست ظلمت باشد چه ظلمت عظیمی خواهد بود. But if you have bad eyes, the light won't come in. پس میگه اگه چشمای بدی داشته باشی نوری هم به درون بدنت وارد نمیشه. You won't see clearly. و دیگه نمیتونی واضح ببینی. It'll be like you're full of darkness. مثل این میمونه که انگار پر شدی از تاریکی. He's using the good eyes and bad eyes to represent treasures on earth and treasures in heaven. میاد از این مثال استفاده میکنن، مثال چشم خوب و چشم بد، تا درباره همون ثروت بر زمین و ثروت در عرش پیش خدا صحبت کنه. He's saying someone whose focus is on trying to get more things, more money in this life. داره میگه که کسی که حواسش بیشتر رو پول جمع کردن تو این زندگی باشه. It's like they have bad eyes and they lose their vision and their focus. مثل این میمونه که انگار چشمان بدی داره و دیگه داره دیدش رو از دست میده، تمرکزش رو از دست میده. But if someone is focusing on God and trying to develop knowledge and good character, اما اگر کسی تمرکزش رو بذاره بر خدا و تلاش کنه که شخصیت درست و خداگونه‌ای رو در خودش پرورش بده، then it's like they have good eyes and they can see clearly. مثل این میمونه که انگار چشم‌های خوبی داره و میتونه با دقت و به درستی ببینه. And again, he says these are two extremes. پس میاد این دوتا مثال رو میگه. And he also said if the light that you're meant to have is darkness, just how bad is that? و میگه که اگر نور بدنت ظلمت باشه، ببین که چه ظلمت بزرگیه. If you're meant to be focusing on the things of God but you're not, how bad is that? پس میگه اگر تمرکزت قرار باشه که بر خدا باشه ولی نه بر چیز دیگه ای تمرکز کنی یا حواست رو به چیز دیگه جمع کنی، ببین که چقدر میتونه این قضیه بد باشه. And the final example he uses is in verse 24. مثال آخر رو هم عیسی توی آیه 24 میگه. هیچ کس دو ارباب را خدمت نتواند کرد، زیرا یا از یکی نفرت خواهد داشت و به دیگری مهر خواهد ورزید و یا سرسپرده یکی خواهد بود و دیگری را خوار خواهد شمرد. نمیتوانید هم بنده خدا باشید و هم بنده پول. The example he uses is imagining you're serving two different people. توی این مثال میگه که تصور کنید که دارین به دو نفری خدمت میکنید. He says you can't. You'll always prefer one to the other. و میگه که اصلا نمیشه. همیشه بین این دوتا یکی رو ترجیح میدید. یکی رو انتخاب میکنید. And he says this is what it's like with God and money. و دقیقا میگه که خدا و پول هم همینجوری هستن. You can't think I'll focus on both of them. It'll work. نمیتونید بگید که رو جفتشون تمرکز میکنم، جفتشون رو دارم تو زندگی و اونطوری میتونم به هر دوتاشون میرسم. He says no, I'm sorry, it won't work. عیسی داره میگه که نمیشه. جفتش با هم جواب نمیده. Many Christians have thought they could put big focus on getting good money and things and on God. خیلی از مسیحی ها بودن که فکر میکردن میتونن هم بر پول جمع کردن تمرکز کنن و هم بر خدا. And they've usually found their attention drifts from God. و بعد معمولاً به اینجا رسید که خودشون رو به جایی دیدن که از خدا دور شده بودن و بیشتر به سمت پول رفته بودن. Now what does this mean? این یعنی چی؟ Does this mean we can't have a job and earn money? آیا این حرفایی که زدیم به این معناست که نباید شغلی داشته باشیم و پول در بیاریم؟ Of course not. معلومه که نه. Does it mean we can't have possessions, or if our boss wants to pay us a lot of money, we say sorry, no money for me? آیا این به این معناست که نباید هیچ مال و املاکی داشته باشیم، یا اگر رئیسمون بخواد به ما پول بیشتری پرداخت کنه ما بگیم نه نمیخوام پول بیشتری داشته باشم؟ It doesn't mean that. این حرفایی که اینجا گفته به این معنی نیست. It means
that we can only put our focus truly in one place. این حرفایی که اینجا گفته به این معناست که واقعا فقط میتونیم تمرکزمون رو بر یک جا بذاریم. We have to earn money, we have to live. باید پول در بیاریم، باید زندگی کنیم. But there are things we need and things we want. ولی خب چیزایی هستش که ما نیاز داریم و چیزایی هستش که خودمون میخوایم. I need food, I need drink. من به غذا و به نوشیدنی احتیاج دارم. I need to provide for my family. و نیاز دارم که این چیزهای اولیه رو برای خانواده تهیه کنم. I need a car to be able to get to work and take people around. احتیاج به این دارم که یک ماشینی داشته باشم که برم سر کار یا به دیگران کمک کنم و دیگران رو به جایی که میخوام برسونم. I need a house to live in. و احتیاج به یک خونه دارم که توش زندگی کنم. But that's what I need. اما اینها فقط نیازهای من بودن. What if I wanted more? حالا اگر بیشتر از این بخوام چی؟ The latest things, the flashiest equipment. مثلا بخوام آخرین مدل از چیزهایی که میاد به بازار رو داشته باشم. Bigger and bigger houses. خونه‌های بزرگتر و بزرگتر هی داشته باشم. Nicer and nicer cars. ماشین‌های بهتری بگیرم. I've got to then work more and more and try and get more money to do it. اینجوری برای اینکه بخوام اینها رو به دست بیارم هی مجبورم بیشتر پول در بیارم، بیشتر کار کنم که بتونم پول خرید اونها رو داشته باشم. My focus is going to go from God to that. اینجوری دیگه تمرکزی بر خدا ندارم و بیشتر تمرکزم بر اون پول درآوردن و چیزای دیگه میشه. That's why Jesus says there's no middle ground. اینجا واسه همینه که عیسی میگه که هیچ حد وسطی وجود نداره اینجا. It's either your heart being with God or your heart being with money. یا قلبت با خدا میتونه باشه یا با پول. It's either your eyes being good or your eyes being bad. یا چشمت میتونه خوب باشه یا بد. It's serving one master or the other. یا به این ارباب میتونی خدمت کنی یا به اون یکی. Jesus is saying your complete focus has to be on God and Jesus. پس عیسی اینجا داره میگه که باید کاملا به خدا و عیسی تمرکز داشته باشی. To know them, to serve them, to develop character. باید انقدر تمرکز کنی تا بشناسیشون، بهشون خدمت کنی و شخصیت اونها رو در خودت پرورش بدی. There are things you need, food, provisions, etc. یه سری چیزها هستش که بهش نیاز داری مثل غذا و چیزهای اولیه. And yes, work to get those. و برای به دست آوردن اونها درسته باید کار کنی. But only what you need. ولی فقط در اون حدی که نیاز دارین برای اون کار کنید. Only what you need to keep going. تنها برای اون چیزی که نیاز دارین که برای ادامه زندگی بهتون کمک کنه. Because if you start to do and try and get more things that you don't need, چون اگر شروع کنید برای به دست آوردن چیزهایی که دیگه بیش از اون چیزی هست که نیاز دارین، your head gets turned away from God and to those things. اینجوری حواستون از خدا پرت میشه و به این چیزهای دنیوی و به دست آوردن چیزهای بیشتر تو زندگی تمرکز میکنید. There's a couple of powerful lessons here for especially for Iranians who get visas in this country. درس‌های خیلی مهمی اینجا برای ماها وجود داره، مخصوصا برای ایرانی‌هایی که به این کشور میان، اقامتشون اینجا درست میشه و میخوان زندگی کنن. When you first get your visa, you need a job, you need money. وقتی که اقامتتون اینجا درست میشه، نیاز به یک شغلی دارین که بتون ازش پول در بیارید. Sometimes you might have to take a job where there's lots of hours. بعضی وقتا مجبورید که شغل‌هایی رو انتخاب کنید که مجبور باشید ساعت کاری طولانی داشته باشه. Maybe it means you can't go to church as often as you used to because you're working sometimes. این حرف به این معناست که شاید مجبور بشید مثل قبل دیگه همیشه به کلیسا نتونید برید چون دارید بیشتر کار میکنید. You haven't got as much time for study or preaching as you used to do. و دیگه اون قدری که قبلا زمان داشتید الان دیگه زمان مطالعه کردن کلام یا بشارت دادن نداشته باشید. That's normal. این یه چیز نرماله. It's part of life. یک بخشی از زندگیه. But don't let the job and everything, the new pressures, take over in your mind. ولی اجازه ندید شغل و این زندگی و این چیزهایی که به تازگی توش قرار گرفتین حواستون از خدا پرت کنه. Make sure you're still taking the time to set aside time to get to church, to focus on God. حواستون باشه که هنوز هم یک زمانی رو جدا کنید برای اینکه بخواید برین کلیسا و کلام رو بخونید. To read your Bible, to pray. با کتاب مقدس رو بخونید، دعا کنید. And don't try and
work for more than you need necessarily. و برای اون چیزی که بیشتر از نیازتون هست دیگه کار نکنید. You don't need the latest equipment to show you are doing well. نیازی ندارید بخواید آخرین مدل چیزهایی که تو بازار هست رو بگیرید تا نشون بدید که شما هم توی موقعیت خوبی هستید. Work to get what you need to establish yourself and to provide for you and your family. فقط برای اون چیزهایی که نیازهای ضروریتون هست تلاش کنید، کار کنید و تلاش کنید تا اینجا برای خودتون و خانواده‌تون یک زندگی رو بنا کنید. And keep making sure your focus is on God and learning more about Him. و حواستون هم باشه که زمان برای خدا داشته باشید و به خدا تمرکز کنین و در مورد خدا بیشتر یاد بگیرید. And one more lesson. یک درس دیگه. After you've got a visa, you have to work a official job. بعد از اینکه اقامتتون توی کشوری درست میشه، باید دیگه یک شغلی باید پیدا کنید که رسمی باشه. A job where you pay tax. شغلی که قانونی باشه و بتونید براش مالیاتی رو هم پرداخت کنید. Sometimes there can be the temptation because of a desire for more money. بعضی وقتها امیال ما انسان‌ها اینطوریه که بیشتر کار کنن و تا پول بیشتری پس انداز کنن. To start working و شروع کنم به کار and not tell the government. و به دولت نگم که دارم کار میکنم. You get money from the job اینطوری هم از اون شغلی که دارم پول به دست میارم and you get benefit money from the government. و از اون طرف هم مزایایی رو که دولت به من میده رو دارم. So you're getting more and more money to get the things you want. اینجوری پول خوب بیشتری میتونم به دست بیارم تا اون چیزهایی رو که میخوام رو تهیه کنم. This is wrong. این ایده و این طرز فکر غلطه. You can't put it any more simple than that. It is wrong and against God. از این ساده تر دیگه نمیشه در مورد این قضیه صحبت کرد. این موضوع غلطه و مخالف اون چیزیه که خدا به ما میگه. Jesus and Paul tell us we obey the government and pay our taxes. عیسی و پولس به ما گفتن که باید مطیع قوانین کشور باشیم و باید مالیاتمون رو پرداخت کنیم. We don't take a job and then essentially steal money from the government by not paying taxes and claiming benefits. نباید کار پیدا کنیم ولی به دولت نگیم و اینطوری داریم از دولت دزدی میکنیم، چون هم مزایا رو میگیریم از دولت و هم از یه طرف دیگه بدون اینکه مالیاتی پرداخت کنیم کار میکنیم. It may seem like it's not hurting anyone, اینطوری شاید به نظر برسه که به کسی صدمه نمیزنیم، but it's wrong. ولی غلطه این کار. It's against Jesus. و این کار برخلاف عیسی است It's against God. و برخلاف خدا. And a serious disciple of Christ will not let the temptation to get more money make them work illegally. یک شاگرد واقعی مسیح هیچ وقت اجازه نمیده که پول و مال بیشتر اون رو وسوسه کنه و اون رو از خدا دور کنه و اینطور بخواد غیر قانونی کار کنه تا پول بیشتری به دست بیاره. When you've got your visa and you start working, وقتی که اقامتتون درست میشه و شروع میکنید به کار کردن، please work legally. لطفاً قانونی کار کنید. Otherwise you are doing wrong and you're not being a good Christian. اگر اینطور نباشه در حقیقت دارین کار اشتباهی رو انجام میدین و مسیحی واقعی نیستید. Listen to the teaching of what Jesus is trying to tell us. گوش بدین ببینین عیسی اینجا داره به ما چی یاد میده. Focus on God and His commands. به خدا تمرکز کنین و اعمال و فرامینی رو که خدا به ما گفته رو انجام بدین. And let's be more like Jesus, even if it means our life is harder. بیاین تلاش کنین که مثل عیسی باشین، حتی اگر این به این معنا باشه که زندگیتون سخت‌تر بشه. Thank you very much. ممنونیم.